اون چهره مظلوم بی صدای سر به زیر منفعلی که از امام سجاد درست کردن به کلی برخلاف واقع. چهره حقیقی امام سجاد علیه السلام چهره یک مبارز قهرمان، خستگی ناپذیر، آشتی ناپذیر، پیگیری است که با تدبیر تمام، با دقت کامل راهها رو میشناسه و انتخاب میکنه و به سمت هدفها این راهها رو میپیمایه. خودش خسته نمیشه و دشمن رو خسته میکنه. سیاست این بود که این کانون اسلام واقعی رو به کلی از بین ببرن و کسانی را که ممکنه ادعای جانشینی پیغمبر رو داشته باشن و مردمم قبول داشته باشن که اینا جانشینی به حق پیغمبرن، اینا رو به کلی نابود کنن یا منزوی کنن. در این شرایط امام سجاد کار امامت رو شروع، یعنی به تلخی و سختی و مهنت دوران امام سجاد در تمام 250 سال زندگی ائمه هیچ سالهای دیگری رو ما نمیشناسیم. اون وقت در این دوران این قهرمان اهل بیت کمرش رو بست برای ادای رسالت.